خاصی به این شعر دارم. و اونجا نشسته بودم، خوشحال بودم که کار این دوستان جوان ما در موسیقی طولانی شده و انشاءالله که چون تا 10 بیشتر قرار نداشتیم من مرخص ولی بعد فکرم حیفه که من ممکن نیست در یک شب شعری شعر ارغوان رو نکنم. خب دوستای ما میدونن که یک درختی داریم به اسم ارغوان، به این رنگ ارغوانی هم از گل همین درخت گرفته شد. در خونه‌ای که وقتی من داشتم، در اون سالی که از این خونه جدا و دور بودم، هم خود این درخت ذات خودش و هم به عنوان نشانه‌ای از خانواده، زن، بچه، همه آرزوها، همه دوستان، همه چیز من تقریبا یک نمادی، سمبولی بود. این شعر به وجود آمده. یک وقتهایی هم بود که خوندنش برام خیلی دشوار بود و از جا گیر می‌کردم تا بالاخره راه حلی پیدا کردم که یه خورده جدی‌تر و خشک‌تر شعر بخونم که زیاد شعر سر به سر من نداره. هر حال این شعر میخونم تا شاید وقت بشه یک شعر دیگه هم بخونم. ارغوان، شاخه همخون جدا مانده من، آسمان تو چه رنگ است امروز؟ آفتابی است هوا یا گرفته است هنوز؟ من در این گوشه که از دنیا بیرون است، آسمانی به سرم نیست، از بهاران خبرم نیست. آنچه میبینم دیوار است. آه این سخت سیاه آنچنان نزدیک است که چو بر میکشم از سینه نفسم را بر میگرداند. ره چنان بسته که پرواز نگه در همین یک قدمی میماند. کورسویی ز چراغی رنجور، قصه پرداز شب ظلمانی است. نفسم میگیرد که هوا هم اینجا زندانی است. هرچه با من اینجاست رنگ رخ باخته است. آفتابی هرگز گوشه چشمی هم بر فراموشی این دخمه نینداخته است. اندر این گوشه خاموش فراموش شده که از دم سردش هر شمعی خاموش شده، یاد رنگینی در خاطر من گریه می‌انگیزد. ارغوانم اونجاست، ارغوانم تنهاست، ارغوانم دارد می‌گرید چون دل من که چنین خون‌آلود هر دم دیده فرو می‌زد. ارغوان
این چه رازی است که هر بار بهار با عزای دل ما میآید، که زمین هر سال از خون پرستوها رنگین است و این چنین بر جگر سوختگان داغ بر داغ می‌افزاید. ارغوان، پنجه خونین زمین، دامن صبح بگیر و سواران خرامنده خورشید بپرس کی بر این دره غم می‌گذرند. ارغوان، خوشه خون، بامدادان که کبوترها بر لب پنجره باز سحر غلغله می‌آوازند، جان گل رنگ مرا بر سر دست بگیر، به تماشاگه پرواز ببر. آه بشتاب که هم پروازان نگران غم هم پروازند. ارغوان، بیرق گلگون بهار، تو برافراشته باش، شعر خونبار من یاد رنگین رفیقانم را بر زبان داشته باش. تو بخوان نغمه ناخوانده من. ارغوان، شاخه همخون جدا ماندی. تاسیان، این کلمه تاسه در فارسی است و در شعر مولانا، خاقانی و دیگران به کار رفته، معنای اندوه و دلتنگی. کلمه تاسیان اسم حالت الف نون در ولایت ماگیلان این کلمه هنوز زنده است و به کار میره. وقتی که عزیزی از خونه مثلا به سفر میره یا دنیا میره، اون اولین شب غروبی که جای این خویشاوند یا مهمان خالیه میگن تاسیانه. در جای دیگه ایران این کلمه کم کم فراموش شد، دیگه به کار نمیره. این شعر یک حالت سیال داره میان دوران بچگی و امروز. همینطور هیچ قدم میبرم جا عوض میکنم. چیز ساده بدون آرایش‌های معمول شاعرانه است، فقط همون حالت تاسیان میخواد نشون میده. دوست بزرگوار من شهریار یه شعری داره در وزن دیگه و حالت دیگری، در جستجوی پدر. اون شعر شروع میشه: دلتنگ غروبی خفه بیرون زدم از در دست گرفته مچ دست پسرم، در توی دخترم بود، حالا گفتم پسرم. این شعر با یه نیمه وامی از اون شعر شهریار است. خانه دلتنگ غروبی خفه بود، مثل امروز که تنگ است دلم. پدرم گفت چرا و شب از شب پر شد.
گفتم یک روز گذشت، مادرم آه کشید، زود برخواهد گشت. ابری آهسته به چشمم لغزید و سپس خوابم برد. که گمان داشت که هست این همه درد در کمین دلم کوفته خورد. آری آن روز چون میرفت کسی، داشتم آمدنش را باور. من نمیدانستم معنی هرگز را. تو چرا باز نگشتی؟ آه ای واژه شوم، خوب نکرده است دلم با تو هنوز. من پس از این همه سال چشم دارم در راه که بیایند عزیزانم. آه این شعر رو به عنوان غزل خداحافظی قبول بکنید، در حالی که غزل نیست و در پایان این همه آه و ناله‌ای که شنیدیم واقعا یه چیزی که دلش کمتر آه و ناله باشه. چه فکر میکنی که بادبان شکسته زورق به گل نشسته است زندگی؟ در این خراب ریخته که رنگ عافیت از او گریخته، به بن رسیده راه بسته است زندگی. چه سهمناک بود سیل حادثه که همچو اژدها دهان گشود، زمین و آسمان ز هم گسیخت، ستاره خوشه خوشه ریخت و آفتاب در کبود دره‌های آب غرق شد. هوا بد است، تو با کدام باد می‌روی؟ چه ابر تیره‌ای گرفته سینه تو را که با 1000 سال بارش شبانه روز هم دل تو با نمی‌شود. تو از هزارهای دور آمدی، در این درازنای خونفشان به هر قدم نشان نقش پای توست. در این درشتناک دیولاخ ز هر طرف طنین گام‌های رهگشای توست. بلند و پست این گشاده دامگاه ننگ و نام به خون نوشته نامه وفای توست. به گوش بیستون هنوز صدای تیشه های توست. چه تازیانه ها که با تن تو تاب عشق آزمود، چه دارها که از تو گشت سرمرد، زهی شکوه قامت بلند عشق که استوار ماند در هجوم هرگزند. نگاه کن هنوز آن بلند دور، آن سپیده، آن شکوفه‌زار انفجار نور کهربای آرزوست. سپیده‌ای که جان آدمی هماره در هوای اوست. به بوی یک نفس در آن زلال دم زدن، سزد اگر 1000 بار بیفتی از نشیب راه و باز رو نهی بدان فراز. چه فکر میکنی؟ جهان چو آبگینه شکسته است که سرو راست هم در او شکسته می نمایدد.
چنان نشسته کوه در کمین دره‌های این غروب تنگ که راه بسته می‌نماید. زمان بیکرانه را تو با شمار گام عمر ما مسنج، به پای او دمیست این درنگ درد و رنج. به سان رود که در نشیب در سر به سنگ میزند رونده باش، امید هیچ معجزی ز مرده نیست، زنده باش.